بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان. دوستان و بزرگواران، عزیزان همراه، سلام علیکم. بسیار خوش آمدید به برنامه خودتان، برنامه روشنا. انشالله که تا نهایت برنامه هم همراه ما باشید. امروز عزیزان سه هوت است، معذرت میخوام، و یک شعبان، حلول ماه مبارک شعبان و یاد شعبانیه را پیشا پیش تبریک و تهنیت عرض میکنم خدمت شما عزیزان و بزرگواران. و قبل از اینکه موضوع امروز برنامه را خدمت شما عرض بکنم، اجازه بدین تا سلامی هم با کارشناس محترم خانم شریف علیزاده داشته باشیم، روانشناس تربیتی. سلام علیکم، بسیار خوش آمدید. سلام علیکم، تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. من عرض سلام احترام دارم خدمت شما خانم بهینه جان و بینندگان خوب این برنامه. ان شاءالله هر جایی که هستین جور صحتمند باشین. خدا رو شاکریم که بار دیگر مهمان خانه های گرم شما شدیم. تشکر از شما خانم علیزاده. اما بینندگان عزیز و محترم، برنامه رو دنبال میکنید، روزهای چهارشنبه کارشناس محترم روانشناس تربیتی خانم شریفه علیزاده در مورد اختلالات رفتاری کودکان با ما و شما صحبت میکنن. مباحث بسیار ارزشمند و ارزنده مطرح شده. اگر علاقمند به این مبحث هستید، برنامه گذشته رو میتونید از طریق سایت تلویزیون جهانی هادی و همچنان از طریق اپلیکیشن تلویزیون جهانی هادی ببینید. اگر کدام سوال از کارشناس محترم برنامه دارید، از طریق شماره تماس مثبت 964-780-255-4013 میتونید که با ما در تماس شوید، از طریق واتساپ و همچنان از طریق تلگرام نظرات خودتون را برای ما روان بکنید. بسیار بسیار ما را خوشحال میکنید که برای ما نظرات خودتان، انتقادات و یا پیشنهادات خودتان را میفرستید. اما خانم علیزاده بزرگوار، مبحثی که مطرح میشه اختلالات رفتاری کودکان است. شما مباحث بسیار زیادی را مطرح کردید، اما یکی از مباحثی که شاید برای بینندگان ما، به ویژه کسانی که در افغانستان زندگی میکنند، خیلی ملموس نباشه و یا حداقلی که عجیب باشه اگر بشنویم، که برخی از اطفال هم ممکنه افسردگی بگیرن و یک طریق احساس میشه افسردگی یک بیماری است که اختصاص به بزرگسالان داره، از طرف دیگه هر کسی هم نه، کسایی که در کشورهای خارج هستن. درسته. بله، این چرا هم از حقیقتا اطفال هم گرفتار افسردگی میشن؟ بله، خب به طور کلی که می‌دونیم موضوع برنامه ما رو اختلالات رفتاری، و گفتیم در برنامه قبلی هم که اختلال رفتاری دو قسم است. یک قسمش هست که اون مشکل به خود فرد آسیب می‌رسانه، یک قسمش که مشکل به دیگران آسیب می‌رسانه. بحث قبلی ما در مورد اختلال سلوک بود که بله گفتیم بله. مشکلی که به دیگران آسیب می‌رسانه، مشکلی که امروز می‌خوام بحث کنیم، اختلالی که امروز بحث کنیم در مورد افسردگی کودکان است، که یک اختلال درونی است که به خود فرد آسیب می‌رسانه. و اینکه سوال بسیار جالبی کردین که آیا کودک هم افسرده میشه؟ تصور ما یه که همیشه کودکان شاد، پر انرژی، سر حال باشه، ولی خب در دنیای امروز با عصر تکنولوژی و صنعتی که امروز روز به روز داره پیشرفت میکنه، خب ما شاهد کودکانی هستیم که افسرده خویی دارن، و بسیار از متخصصان روانشناسی به این نتیجه رسیدن که این بیماری مخصوص بزرگسالان نیست، میتونه کودکان و حتی کودک 2 ساله هم دچار افسردگی شود. هم البته درسته که ما بگوییم که ربط وجود داره بین مثلا صنعتی بودن یک کشور و افسردگی افراد. بله، وقتی که کشوری که صنعتی تر هست، خب پدر مادر معمولا داره شغل بیرون از خانه و معمولا خانواده تک فرزند هستن و بچه تنها میمونه، اون روابط اجتماعی و اون محبتی که باید دریافت کنه بسیار کم هست. بیشتر خب با بازی های رایانه‌ای مثل موبایل باشه، تبلت باشه، باشون کامپیوتر باشه، با اینا خود مشغول میکنه. خود به خود بازی هایی که میبینه، چون از او رابطه اصلی و از اون حمایت های عاطفی اصلی محروم میشه و بیشتر خب با تکنولوژی و صنعت سعی میکنه که رابطه رو برقرار کنه، خانه ها اینا ضربه وارد میکنه و باعث میشه که زودتر دچار افسردگی شنه. و ما این بیماری رو در کشورهای صنعتی، در کشورهای پیشرفته خیلی بیشتر میبینیم، چی بین کودکان و چی بین بزرگسالان. ولی این رقم نیست که ما بگیم حالا کشورهای جهان سوم، کشورهایی که عقب مانده تر هستن، دیگه هیچ بیماری ندارن. خب چون در ایجاد بیماری خیلی از عوامل دیگه هم تاثیرگذار است که ما در طول برنامه میگیم خدمت دوستای عزیز، خب ممکنه این عوامل دیگر باز در کشورهایی که جنگ تجربه کرده، در کشورهایی که فقر تجربه کرده، در کشورهایی که فرهنگ عمومی جامعه پایین است، خود به خود باز این عوامل تشدید پیدا میکنه، این عوامل بارز که خود این عوامل هم باعث بروز افسردگی میشده بین کودکان. خب
اون چیزی که ما تصور میکنیم، فکر میکنیم کودک همیشه باید شاد و بانشاد بله باشه، و یک بزرگسال چون وارد دنیای پیچیده بزرگسالی شده، ممکنه مشکلاتی در مورد شغل داشته باشه، در مورد خانواده داشته باشه، در مورد اجتماع داشته باشه، و او استرس ها و استراب هایی که خب بیشتر درگیر هست ممکنه باعث افسردگی یک بزرگسال شه. خب میگم طفل که همیشه در بازی است، این مشکلات نداره، این رنج ها رو نداره، چرا طفل افسرده باشه؟ گفتیم عوامل زیادی متعددی هست که باعث ایجاد افسردگی در اطفال میشه. خب چه رقم میشه که اگر چه رقم تشخیص بده یک بله پدر بله و مادر که هم کودک افسرد است؟ ببینین، شاید خیلی از ماها اطفال دیدیم که وقتی که یک جوجه خانگیش میمره بسیار ناراحت میشه، بله وقتی یک بزغالی خانگی از او از بین میره بسیار ناراحت میشه، وقتی کدام وسایل بازی از او خراب میشه میشکنه بسیار غمگین میشه. در کل احساسات کودکان تبارزش بله. بسیار بیشتر بسیار از بیشتر از سال آن. شاید مثلا بله. برای ما خب یک جوجه مردن چندان اهمیت نداره که ما یک ساعت او غمگین باشیم، ولی بله برای یک کودک ممکنه چند روز غمگین باشه، چند روز برای یک وسیله بازی که خراب شده چند روز غمگین باشه، یا حتی وقتی پدر مادر از این خانه میره در خانه جدید، یک منزل جدید دیگه که میره، باز کودک بسیار ناراحته که من دوستای خودم نمیبینم، ما اون محله قبلی رو دوست داشتم، اون خانه قبلی رو دوست داشتم، چون که اونجا من دوست زیاد داشتم، در این جای جدید یا کدام مکتب جدید که میره بسیار ناراحت است. خب این کاملا طبیعیه. خب مخصوصا همینطور که شما فهمیدین، خب کودک ابراز احساسات خود بسیار عیان میگه، مخفی نمیکنه، در درون خود نگه نمیداره، میگه، گریان میکنه یا حرف میزنه یا ناراحتی میکنه یا کج خلقی میکنه، بله. میگه من از این بابت ناراحت هستم. خب در صورتی که عادی باشه، خب یک چیز کاملا عادی است، یک چیز کاملا طبیعی است. ما نمیتونیم بگیم حالا چون بچه من امروز به خاطر یک جوجه خود گریه میکنه یا افسرده شده، نه، تا زمانی که کم باشه، یعنی ماها طول نکشه، تا زمانی که به خوراکش، به خوابش، به ارتباط از او با پدر و مادر صدمه وارد نکنه، این کاملا طبیعیه. نگه از سبا مثلا مادرها بگه حالا بچه من چون یک هفته یک جوجهش مرده حالا بسیار غمگینه پس بچه من افسرده داشته، نه، زمانی که چندین هفته طول بکشه، زمانی که چندین ماه طول بکشه توجه داشته باشه، و طوری که شبها بیقرار باشه، راحت خواب نکنه، از خواب خود بلند شو گریه کنه، بگه من جوجه خود میخوایم، جوجه من چرا کشته شد، چرا از بین رفت، یا اینکه در خوردن خود بسیار امتناع کنه، از غذا بمانه، خب خوراک از او بسیار ضعیف شوه، خواب از او دچار مشکل شوه، با کسی حرف نزنه، دیگه مثل قبل با دوستای خود بازی نکنه، با پدر و مادر خود شوخی نکنه، ارتباط برقرار نکنه، این یک زنگ خطر است که میتوانیم ما بگیم که نکنه که کودک ما دچار افسردگی شده باشه. پس این کم حرف بودن خودش میتونه یک مسئله، یک علامت خطرناک باشه برای اطفال. کودکی که از اول بانشات بوده، کودک ارتباط گیریش عالی بوده، بعد از یک واقعی در خود فرو رفته، پس این ممکنه که از ذات شخصیتی یک نفر ذاتاً آرام باشه، این که خب متفاوت شخصیت ها متفاوت، یک نفر ممکنه کلا یک خوی آرامی داشته باشه، یک نفر، یک بچه کلا شر و شور هست، یا اون که باز تیپ های شخصیتی هر کس متفاوت است، ولی میگیم یک بچه ای که شور و نشاط داشته، ارتباط خوب داشته، بعد از یک واقعی دچار مشکلات شده و طولانی شده این مشکلات از او، و با در خواب و خوراک از او لطمه بارشته، این یک زنگ خطر است، یک هشداری هست برای پدر و مادر که توجه بکنن که نکنه کودک ما یک بیماری گرفته باشه، نکنه یک مشکلی روحی روانی رو گرفته باشه. خب خیلی البته مخصوصا در کشور ما شاید دهی مسائل اهمیت هم نمیده، بله. و فکر میکنه که فقط همو بیماری جسمی یک نشانه از یک بیماری است، کدام بچه دلش درد میکنه، سرش درد میکنه، یا کدام زکام میشده ما او رو پیگیری میکنیم، این رقم مشکلات رفتاری یا اون خوی و منش خلق و خوی زوگی تغییر میکنه، زیاد پیگیری نمیکنه متاسفانه، بله. در حالی که همین خودش یک بیماریه، افسردگی یک بیماری کاملا جدیه، ولی قابل درمانه، این رقم نیست که ما بگیم او حال دیگه بچه مدیس رفت دیگه ایش خلاص دیگه حال دیگه این رقم شد دیگه، بله. رها کنیم بره، این رقم نباشه. درسته، یک طفل بود خانم علیزاده که ما در یکی از همسایگانمون بود، این طفل میگفت که مثلا یک روز میومد میگفت من چشم درد میکنم، چشم درد دارم، یک بله. روز دیگه میگفت من دل درد دارم، یک روز دیگه به شدت گریه میکرد، میگفت مثلا پایم درد میکنه، این هر چقدر که به دکتر میبردن معلوم نمیشد که بالاخره چی، دکتر میگفت هیچ مشکلی هم نداره، اما اقسام آزمایش های مختلف را بسش انجام داده بودن، هزینه های بسیار سنگین کرده بودن، ولی
معلوم نمیشد. در نهایت یک دکتر تشخیص داد، گفت ایره باید شما روان شناس روان پزشک ببرید. خب ما بسیار بریم عجیب بود که چطور میشه از چنین چیزی به چنین نتیجه میرسیم. گاهی وقتا کودک خانم جون برای که جلب توجه بکنه، از دیگران توجه بگیره، محبت بگیره، خود به بیماری میزنه و چون تلقین میکنه دقیقا همون جاش درد میکنه. بله دقیقا. میگه چشمم درد میکنه، گوشم درد میکنه، دلم درد میکنه. و وقتی پدر مادر رو میبره پیش دکتر، همین توجه کردن از او، بغل کردن از او، بردن از او داد پیش دکتر و ناز و نوازش کردن، برای کودک احساس امنیت میده. میگه این رقم که بکنم، این رفتاره که نشون میدم، کلی که دم توجه میکنه، پدر کلانم، مادر کلانم، بیادرم، کلی که دم توجه میکنه و ایده او احساس میده. خب این ریشه روانی داره. ممکنه او کودک دچار افسردگی باشه، ممکنه او کودک دچار کم بوده توجه باشه. گیرم باید که کار یک پزشک عمومی نیست، چون میره هر رقم معاینه میکنه میفهمه که هیچ مشکل نداره و این رو باید پیش یک روانشناس، یک روانپزشک مراجعه کنه که تا ریشه یابی کنه که مشکل از این از کجا هست. پدرها و مادرها فکر میکنن شاید مثلا طفل من نازدانه است یا اینکه چی شده که حالا دما این حرفا رو میزنه اینها، در حالی که باید بررسی شوه که شاید خدای نکرده مشکل افسردگی داشته باشه. یک به یک طریق به یک رقمی رو حل بکنیم، حتما ناشی از این نیست که یک طفل بد است و قصدن میخواد که جلو توجه کنه برابر این آزار میده پدر مادر خود. خب الان صدا یک میون برنامه رو ببینیم. تشکر بینندگان عزیز و محترم، شماره تماس مثبت 964-780-255-43 را فراموش نکنید، در اختیار شماست. همین الان هم میتونید که با ما در تماس شوید و سوالات خودتان را از کارشناس محترم پرسان بکنید. یک میان برنامه را ببینیم و بسیار زود هم برمیگردیم. اللهم صل على محمد المصطفى بینندگان عزیز و محترم، شما همچنان برنامه خودتان، برنامه زنده روشنان را از تلویزیون جهانی هادی میبینید. دوستان ما شماره تماس مثبت 964-780-255-43 در اختیار شماست و شما بزرگواران میتونید که سوالات، انتقادات و یا پیشنهادی اگر در مورد موضوعات مختلف برنامه دارید برای ما روان بکنید. دوست بزرگوار ما از افغانستان شماره مثبت 93-77 4 شماره آخر 71-31 تماس گرفتن، تماس و تبریکی ایام شبان را داشتید و یک سوال پرسیدید که انشالله برنامه زنده به وقت بیداری را انشالله ببینید و پاسخ سوال خودتان را دریافت بکنید. شما عزیزان هم دیگه دوستان اگر هر کدام سوالی از موضوعات مختلف دینی و خانوادگی و تربیتی داشتید حتما برای ما روان بکنید. همچنان گفتگو میکنیم با کارشناس محترم خانم شریفه علیزاده روانشناس تربیتی. خانم علیزاده، شما در مورد افسردگی کودکان صحبت میکنید و یکی چه علائمی میتونه داشته باشه؟ بله. در خدمت شما هست. خانم جون، افسردگی یک اختلال خلقیه. بله. خلق یک فرد تغییر میکنه طوری که شادی را زندگی از اون میگیره. یعنی مهمترین علامت افسردگی این است که فرد شاد نیست و از زندگی خودش لذت نمیبره. شما ممکنه خیلی نعمت ها پیشش بارین، خیلی محبت بکنیم خیلی، ولی اون لذتی نمیبره. با اینکه میگه خب چه مشکلی داری، پدر مادر وضعیت مالی خوب، قوم خیشم کلی همه چیز فراهم است، ولی فرد از زندگی لذتی نمیبره. مهمترین علامتش است. خب در بین کودکان چه مشکلی داره؟ ببینین افسردگی کودکان، فرقش با افسردگی بزرگسالان دهیه که کودکان بیشتر از علائم جسمی رنج میبره. همین که الان مثالی که شما فرمودین، میگه سرم درد میکنه، دلم درد میکنه و بیشتر از علائم جسمی شکایت میکنه، ولی در بزرگسالان بیشتر از علائم ذهنی شکایت میکنه، از علائم درونی شکایت میکنه. میگه من هیچ حسی ندارم. الان مثلا فرض کن کسی که بسیار دوست دارم از کدوم سر دنیا بیایم من او رو ببینم،
اونقدر حسی خوشحالی نداره، ابراز نمیکنه، با اینکه میدونه که چقدر او را دوست داره، چقدر برای دیدن از او لحظه شماری میکرد، ولی الان که دیده هیچ حسی نسبت به او فرد نداره، چون لذتی دیگه از زندگی نمیبره. کودک ها باز علایم مخصوص به خود داره، گفتیم که بیشتر از رنج های جسمی داره، و یکی از علایم دیگه که بین کودک ها بسیار رواج داره، گپی پدر و مادر سرپیچی میکنه، گوش نمیکنه، کج خلق میشه. و پدر مادر میگه که اولاد من بی طفل من قبلا خوب بود، حالا بسیار کج خلقی میکنه، گفتم گپی که من میزنم از سر خود تر میکنه، گوش نمیکنه، مثل قبلا های خودش نیست. یا اینکه در مدرسه بسیار مشکلات ایجاد میکنه، میل به مدرسه رفتن نداره، میل به تکلیف انجام دادن نداره. یا مثلا یک طفلی که تو پیش از این نمراتش بسیار عالی بود در مکتب، حالی که میره مثلا یک سال موشه، شش ماه موشه، دقیقاً افت پیدا میکنه، بس نمرات خراب میشه، بی رغبت در مدرسه. مثلا قبلا در مکتب بسیار فعال بوده، تکالیف خود انجام میده، در اون فعالیت های گروهی شرکت میکرده، ولی میبینه که چند ماهی است که میلی نداره توی فعالیت های گروهی شرکت کنه، میلی نداره در برنامه های مدرسه شرکت کنه، دوست داره که در یک گوشه تنهای خود باشه، زیاد با رفقای خود ارتباط برقرار نمیکنه. یا اینکه خیلی وقتا صبح که از خواب بلند میکنی بچه‌ام بخیز برو مکتب، دنبال بهانه، نه امروز جانم درد میکنه، نه مرو امروز مکتب دوست ندارم، حوصله‌اش رو ندارم، خوابم میاد، این رقم بهانه میکنه که مکتب خود یک رقمی نره. یکی از علائم پس افسردگی در کودکانیه. و یکی دیگه در خواب اونا بسیار اختلال ایجاد میشه، معمولا شبها در رخت خواب خب بسیار غلط میزنه، راحت نمیخوابه، خواب راحتی نداره، خواب آرامی نداره، بیدار میشه باز میخوابه، بیدار میشه قلط میزنه، و ممکن است که بسیار خوابش زیاد شوه، روزها بسیار زیاد در رخت خواب خود بمانه، بسیار زیاد بخوابه، طوری که پدر مادر خب بخیز بلند شو بازی خودو بکن، یا کدام رفیق آمده دمی در این طرف میگه میل ندارم، بیشتر دوست داره که بخوابه. و یکی دیگه خب در مدرسه که گفتم میرقم، و یکی دیگه هم که بسیار از آینده خود ترس داره، مگر نکنه که اتفاقات بد دنیا هم سرزی بیایه، نکنه که من پدر خود از دست بدم، نکنه من مادر خود از دست بدم، نکنه که من شکست بخورم و یک آدمی بدبختی باشم، نکنه که یک اتفاق برام بیفته. و همیشه یک این مسئله خانم الزاد خصوص تلقیناتی که پدر و مادر ممکنه به طفل بکنن نمی باشه، زمینه خانوادگی داره، روی عواملی که باشه، پدر مادری که خودش افسرده هست خود به خود تاثیرگذار است روی اولاد خود که باعث ایجاد افسردگی از او میشه. و یک کودک افسرده منزویه، گوشه‌گیره. مثلا شما یک مهمانی دارین در خانه، کل گوشتگاه آمده در بین از مهمانی، ولی کودکی افسرده خوی هست مثل قبلش نیست، اون که ما گفتیم یک نفر از اول کلا آرام است، فرق میکنه، یک نفری که با شور و نشاط بوده، کودکی با شور و نشاط بوده و کلی بازی میکرده بین اطفال، میبینه که چند ماهی میشه، چند هفته میشه حوصله بازی نداره. خیلی زده چه اتفاقی میفته که چنین کودکی که قبلا پر شور و نشاط بوده ناگهان چنین اتفاق برایش میفته؟ بله، باید بازی رو روی عوامل ان شاء الله بررسی کنیم، معنی علایمی که خلاص کنم خدمت شما. کودکی افسرده، بی حوصله، بی طاقت است، یک غمی در چهره از او پیدایه، یک ناامیدی در چهره از او پیدایه، و در مواردی خان با اینجون بسیار شدت پیدا میکنه، مخصوصا در سن نوجوانی حتی به خودکشی هم فکر میکنه، طوری که عزت نفس پایین داره، احساس میکنه که همین در دنیا نباشه بهتر از یکی هست، میگه مگه در دنیا هستم چه فایده ای دارم، من کدام بچه خوبی برای پدر مادر خوب نیستم، و کدام مثلا شاگرد خوبی در مکتب نیستم. نسبتا شیوع نداره بین نوجوانان، چون ما در یک مکتبی بودم که در سنف 6 به بالا بود، به ویژه دختر خانم ها بودند، ما با مسئولان مکتب که صحبت میکردم میگفتن که بسیاری از دخترای رقم هستند، احساس خب متاسفانه بین دخترها میل به خودکشی دارن. بله، در نوجوانی بیشتر میشه و خود افسردگی هم بین دخترها بیشتر شاید، همونطور که در برنامه قبلی گفتیم که اختلال سلوک در بین پسرها بیشتر است، 3 برابر دختراست، باز افسردگی بین دخترها بیشتر هست، چون همون شرایط خانوادگی و همون گاهی وقتا حتی این فرهنگ ها، تعصب هایی که ما متاسفانه در خانواده داریم، خود به خود کمک میکنه به او ایجاد افسردگی، به این روندی که افسردگی یک فرد بیشتر شوه. خب زمینش ممکن در خانواده باشه، در فرهنگ باشه، در تعصباتی که متاسفانه در بین کشور ما بسیار زیاد است.
و اینکه فرمودین خب ایلالش چی میتونه باشه، بله چی میتونه یک کودک و یک نوجوانی که باید در اوج شادی، در اوج انرژی، در اوج فعالیت باشه، چرا یک گوشه کیس کنه بمانه، چرا یک آرام باشه، چرا از صبح تا شب در یک دیوار نگاه کنه، از جای خود بلند نشه، تحرک نداشته باشه؟ چی عواملی باعث میشه؟ یک از عواملی که تاثیرگذار است خب عوامل زیستی، ژنتیک. ببینید کسی که پدر و مادر از او تجربه افسردگی را داشته، یک دوره بیماری افسردگی را طی کرده، احتمالی که فرزند از آن دچار بیماری شده هست. در خانواده‌ای که خب یک بچه یا بیادر کلانتر یا خواهر کلانتر دچار این بیماری شده و یک دوره را طی کرده، احتمال از او هست که باز دیگه اطفال از خانواده هم دچار همچین بیماری شده. و یک دیگر از لحاظ سیستم عصبی، کارکردهای عصبی هم ممکنه دچار اختلال هایی شده که منجر به افسردگی باشه. خب پس سابقه خانوادگی هست، سابقه بیماری. یک فردی که فرض کنین که در دوران طفولیت خودش ممکنه یک بیماری رنج برده، مثلا ماها در داخل شفاخانه بستری بوده، خب این از ارتباطات بیرون خارج شده، در یک چهار دیواری تنها مانده و چیزی رو ندیده و ارتباط اجتماعی زو بسیار کم رنگ شده، این خود به خود زمینه همین بیماری مزمنی که داشته ممکنه زمینه افسردگی رو ایجاد کنه، چون به خود فکر میکنه و تلقین میکنه که من هیچ ارزش ندارم، من کاش به دنیا یا حداقل زندگی ارزش آره. نداره و چرا من یه رقم به دنیا آمدم، پای معلول است، دیستم معلول است، یا مثلا یک گوشم ناشنواه، چیش من مشکل دارم، یا مثلا فرض کن در یک حادثه ای من راه رفتن خود از دست دادیم، همه اینها ممکنه عواملی باشه که یک فرد را بکشانه، یک فرد را سوق دهه به سمت افسردگی. خب از عوامل خانوادگی یا زیستی که بگذاریم، خانواده هم بسیار تاثیرگذار است که ممکنه منجر شود به افسردگی. محیطی که فرد در او زندگی میکنه، خانواده ای که خب درگیری داره، مشکلات داره، وقتی یک کودک نتونه مشکل و نزاهای خانواده را، یک کودک توانی را نداره که حل کنه، معمولا یاد و چار پرخوشگری میشه، گفتیم که همون نزاهای خانواده تاثیرگذار، یک کودک پرخوشگر میشه که دیگران را آزار میرسه، وقتی زورش نرسید در خود فرو میره، وقتی نزاها را میبینه خودش گوشه آرام میشینه، و خیلی وقتا خب آرزو میکنه در دل خود کاش من در این خانواده به دنیا نمی آمدم، کاش پدر مادر من این رقم نبود، کاش اینا میفهمید، چون اونها را نمیتونه تغییر بده، پس به تغییر خودش میپردازه و آرام و منزوی یک گوشه میمونه و تماشاگر خانواده است. ببینید پس نزاهای خانوادگی هم بسیار تاثیر داره. خانم الزو، در مقام مقایسه اگر که شما بخواید که انتخاب بکنید یک خانواده رو در نظر بگیرید که یک خانواده مثلا که در یک کشور اروپایی زندگی میکنه، سطح رفاه نسبتا بالای برخوردار از کشور صنعتی، و این طفل به خاطری که مثلا پدر و مادر به سر کار میروند مستعد افسردگی، سو افسردگی میگیره، یا یک خانواده ای که مثلا در کشور جهان سوم زندگی میکنه، شرط خانوادگی خوبی نداره، تعداد جمعیت زیاد، پدر پرخاشگر، مادر پرخاشگر، فرصت نمیکنه که به طفل بپردازن و این پرخاشگر میشه، به نظر شما کدام یک آسیب روانی بیشتری داره؟ ببین در خانواده های جهان سوم، خانواده های گسترده مثل جوامع ما که معمولا با پدر کلان و یا ماما و کاکا با هم زندگی میکنه، ممکنه یک فرد تغییر بده محبت خوده، از وابستگی به یک مادر پرخاشگر داره، یک مادر نزاگر داره، کم کم از مادر رها میشه، به خواهر کلان خود وابسته میشه و اون نقش مادری رو، اون نقش محبتی رو که باید از مادر دریافت میکرد، از خواهر کلان خود دریافت میکنه. و یا یک پسری که وقتی میبینه یک پدر نزاگری داره در خانواده جنجال میکنه، ممکنه این وابستگی را انتقال بده به برادر کلان خود یا به کاکای خود انتقال بده و به او فرد وابسته شوه و از او الگو بگیره در سرمش. خب ممکنه با در جامعه صنعتی ما نداشته باشیم میرخم، چون خانواده بسیار کوچیک است. البته اونجا باز مهد کودک های مخصوص به خود داره که خیلی وقت اطفال، خب چون پدر مادر سر کار میرن، معمولا اطفال ساعت های طولانی در مهد کودک میگذرونه که خود این مهد کودک هم باز خودش روانشناس داره، خودش بچه رو زیر مطالعه قرار میده، اگر کدام مشکلی در روح روان از او بیده، بسیار جدی با پدر مادر از او برخورد میکنه که این رقم مشکل داره و حتما این مشکل رو ارجاع میده و باید رفع شه. بله. خب بینندگان عزیز و محترم، یک میان برنامه رو ببینیم. اللهم صل على
محمد المصطفى بینندگان عزیز و محترم، شما همچنان برنامه خودتان، برنامه زنده روشنا را از تلویزیون جهانی هادی نگاه میکنید. عزیزان و بزرگواران، شماره تماس مثبت 964-780-255-4013 در اختیار شماست و میتونید که همین الان هم با ما در تماس شوید. نظرات خودتان، انتقادات، پیشنهادات و یا سوالات اگر از کارشناسان محترم برنامه دارید برای ما روان بکنید. بیننده عزیز و محترمی، مثبت 93 79 و 4 شماره آخر 8718 تماس گرفتن و ما تشکری کردن. ما هم از شما تشکر میکنیم که برنامه خودتان را نگاه میکنید. همچنان یک سوال پرسیدن که به سوال شما انشاءالله پاسخ داده شده، در پیوی خودتان حتما چک بکنید. و همچنان شماره مثبت 98 93 و 4 شماره آخر 5984 بیننده محترم ما باز هم سوال پرسیدید که پاسخ سوال برای شما روان شده. عزیزان و بزرگواران، هر سوالی که داشتید ما بسیار خوشحال میشیم که شما ما را امین خودتان میدانید، به ما اعتماد میکنید و سوالات خودتان را از کارشناسان محترم ما میپرسید. با امید خدا اگر که نیاز باشه در برنامه زنده و اگر نه به صورت خصوصی به سوالات شما پاسخ داده خواهد شد. همچنان گفتگو میکنیم با کارشناس محترم خانم شریفه علیزاده. خانم علیزاده، شما در مورد علل و زمینه های افسردگی در کودکان صحبت میکنید که یکیش خانوادگی است. من میخواستم که از شما پرسان کنم که در خانواده های افغانستان بی ویژه و جهان سوم بی ویژه افغانستان، یک مشکلی که ممکنه وجود داشته باشه در این خانواده ها تنبیه بدنی اطفال هست و یا متاسفانه تحقیر اطفال که بیشتر به ضعف جنبه های فرهنگی جامعه برمیگرده. آیا این هم میتونه تاثیر گذار باشه بر افسردگی؟ یکی از عواملی که بسیار تاثیرگذار است، حالا بعد از ژنتیک، عوامل خانوادگی و محیطی است، والدین عیبجو. بعضی از پدر مادرها دنبال عیب کودک میگرده و همون رو کاملا در سر از او میزنه که تو چرا درس نمیخونی؟ مثلا هر سال خدا در مکتب میری، از تو مدیر مکتب نالان است، فلان بچه بسیار درسش خوب، تو چرا این رقم نیستی؟ بچه فلانی، بچه فلانی ها بسیار خوشبال، بچه فلانی کاش که من اون بچه رو داشتم که این رقم بود. توی ببینید، میاد اون ارزش هایی که خودش داشته پدر و مادر روی سر بچه خراب میکنه و به جای اون تشویق کنه. و هر بچه استعداد به خود داره. بله. شاید یک بچه در زمینه تحصیل موفق نباشه، در زمینه ورزش موفق باشه، شاید در زمینه هنری موفق باشه، شاید در زمینه تجاری موفق باشه. این پدر مادر است که باید استعداد یابی کنه که اولاد من در چه زمینه استعداد داره، در چه زمینه میتونه موفق شونه و همو زمینه رو تقویت کنه. متاسفانه در فرهنگ ما این رقم است که ما همو زمینای منفی رو زود پیدا میکنیم و هر چی هم که میتونیم در سر زمینه منفی میچسبیم. هدفم خیر است خانم عزیزم، میخوام تحریک کنه اولاد خود که اولاد ما با جنبش در حرکت کنه، موفق شه. متاسفانه جواب بدتر میشه. بله. و نشود باز به تنبیه بدنی جست و که او را عدالت و کوب بدنی میکنه که خب بسیار خودش مضر است، هم باعث افسردگی بمونه، باعث ترس میشه و بسیار باعث پرخاشگری میشه. گفتیم که کودک آینه رفتار پدر مادر است. بله. همون رفتاره که میبینه، کلانتر که شد باز همون رفتار از سر اولادای خود پیاده میکنه و میشه یک پدر پرخاشگر، میشه یک مادر پرخاشگر، میشه یک پدر عیبجو، چون تماما در طول عمرش از پدر و مادر خود سرزنش شنیده و این رو یاد میگیره و القا میشه. در وقتی که خودش پدر و مادر شد، با سر اولاد خود هم میره سرزنش میکنه و متاسفانه است.
و یکی از عوامل دیگه از لحاظ خانوادگی مرگ والدین هم بسیار تاثیر گذاره. وقتی که پدر یا مادری فوت میکنه، خب این بسیار یک غم عمیق روی بله اولادها قطعا میگذاره، که بله. وقتی که یک اولادی توانایی داشته باشه میتونه بعد از مدتی این بپذیره این مرگ پدر یا مادر و سر پای خود استاد شه. ولی بعضی اولادها مخصوصا دخترها که احساساتی تر هستند معمولا خیلی سخت کنار میآیند با این واقع، با این مثلا مخصوصا در کشور ما که پدر سعی سالم از خانه بیرون میشه و خدای نکرده جنازه از اون میاد، در فلان اتحاری کشته میشه، مادر سعی سالم خارج میشه، یا اولاد نگاه میکنه که خبر مرگ از او رسید و پذیرفتن این مرگ ممکنه برای یک طفل بسیار سخت باشه، که طوری که این غم درونی شوه و منجر به افسردگی شوه. و یک سوال شما خان بیانجان گفتین که همین میزان شوی افسردگی در کشورهای صنعتی بیشتر است یا کشورهای جهان سوم؟ من فکر میکنم در کشورهای صنعتی چون کودک تحت نظر است، داخل کودکستان مهد کودک و مدام گزارش میشه حالات جسمی از او، حالات روانی از او، اگر مشکل روانی پیدا کنه ثبت میشه. بله. آمار نشان میده که مثلا 2% 3% کودکان دچار افسردگی است، ولی در کشورهای جهان سوم مخصوصا مثل کشورهای ما که آمار و ارقامی هم نیست، هیچ معلوم نیست. اگر واقعا بیان یک تیم روانشناسی بیاد و اینا رو ثبت کنه و اینا رو بررسی کنه، مطمئنا بسیار آمار ما از اونها پیشتر است. اول اینکه خانواده اهمیت نمیده، بله، دوم که هیچ مور مکتب اهمیت بله. نمیده، جامعه اهمیت، جامعه هیچ اهمیت آماری نمیده، هیچ آماری وجود، تعداد نفوس کشور ما دقیق معلوم نیست، هر کسی یک چیز میگه، چه برسه به اینکه تعداد بیماران نمیره پیش دکتر مراجعه کنه، درمان کنه که بفهمه که این مثلا ما چند کودک امروز مراجعه کننده داشتیم. من بله. یک پدر مادر چیزی که با شما اشاره کردید که از دست دادن والدین ممکنه که باعث افسردگی شوه، آیا طلاق هم در زمره همی از دست دادن والدین میشه؟ طلاق هم حتی آثار طلاق تلختر از مرگ هست، چون مرگ میبینه پیش خود پدر مادر من خدایی نکرده دفن شد زیر خاک شد و میبینه که فلانی کس هم پدرش رفت، فلانی کس هم پدرش رفت، میپذیره کم کم، یعنی با واقعیت مرگ گرچه تلخ برای یک کودک رو درک کنه ولی کم کم میپذیره، ولی طلاق رو نمیتونه بپذیره. چرا پدر و مادر من زنده باشه هر کدام جدا زندگی کنه؟ چرا من پدر داشته باشم ولی رفته باشه از پیش ما؟ چرا من مادر داشته باشم ولی جدا شده باشه از پدر من؟ پذیرفتن طلاق بسیار سخت‌تر است و اثرات ناکامی که داره بسیار شدیدتر از مرگ طبیعی است. خب اینا میشه عواملی که باعث بروز افسردگی میشه. خب حالا افسردگی گرفت کودک ما، آیا راه درمانی وجود داره؟ بله، گفتیم افسردگی یک بیماری جدی است ولی قابل درمان است. بله. مثل بسیار بیماری‌های جسمی که ما و شما میگیریم و پیش دکتر میریم. خب چه رقم درمان میکنه؟ پروسه درمان از چه رقم است؟ معمولا افسردگی را به دو روش درمان میکنه روانشناسا. یکی روان درمانی داره، یکی دارو درمانی داره. وقتی که افسردگی در سطح پایین و متوسط باشه، معمولا با روان درمانی درمان میشه. روان درمانی میاد یکی روی خانواده کار میکنه، چون بحث ما کودک است دیگه. یک فرد بزرگسال ممکنه فقط روی خودش کار کنه، ولی وقتی کودک است خب مرتبط به خانواده است و تاثیرگذارتر هم خانواده است. میاد روی خانواده ازو کار میکنه و یک قسمت ازو رو میاد روی خود کودک کار میکنه. او قسمی که روی خانواده کودک کار میکنه چی رقم از خان برینجا میره با خانواده خود روانشناس گپ میزنه و میخوای ورده مطب خود و با او صحبت میکنه که مثلا سعی کنه که کودک خود به ورزش ببره. خب باز تاثیر گذاره، تحرک بدنی خود به خود باعث شادابی میشه و با کوشش میکنه که حتما کودک خود به ورزش ببره و کنار از او باشه. یک کودک افسرده میل به ورزش نداشته باشه. بله. خب این هنر پدر مادر است که چه رقم رو تشویق کنه بر شکل های متفاوتی که کودک خود به ورزش بره. یکی این که ساعت هایی رو در گپ از او گوش کنه، بشینه پای حرف دل از اولاد خود که بچه و گبه چیه، از چی تو ناراحت هستی، چی چی تو را غمگین کرده، و این رقم نباشه که بی‌توجه باشه ده. خب ببینید ما وقتی یک بیماری جسمی را میبینیم در کودک خود، وقتی ببینیم کودک من زکام و سرپا میکنه، بله، سری خیلی زود پدر و مادر بلند میشن، حساس میشن، درمان بله، بچه من جوشانده بله. بدم بچه من کدام قرص دارو بدم، بچه خود کدام پیش دکتر ببرم، هراسان میشه پدر مادر. اما وقتی کودک یک گوشه آرام نشسته و تحرک نداره، خب میگه خیر آرام شده دیگه کودک من، و ای را متاسفانه دنبالش نیست، توجه نمی کنه. به ویژه ای که خب عموما خانواده پر جمعیت هستن، پدر و مادر به اندازه کافی مشکلات دیگه هم دارن. وقتی که احساس میکنن که مشکل کودک ما در یک حدی است که بقیه خیلی آزار نمیده، دیگه حساس نمیشن، میگه گمش کو دیگه، حالا انشالله که خودش
خوب میشه. جور میشه، چند وقت میره خم از بس بله خودش جور میشه. خب پس گفتیم که اولین روش درمان روی کودک یکی به خانواده از او یک روانشناس تکنیک های مخصوص میگه که بچه خود در خوراک از او در صحبت های از او و وقتی که باید پیش از او بیشتر وقت بگذاره نسبت به اولاد های دیگه و روش های مخصوص میگه و یکی دیگه این که به خود او کودک گپ میزنه که طوری که اون تکنیک ها و روش های مخصوصی که یک روانشناس به کار میبره تا او افکار منفی از او دور شود. یعنی گاهی وقت احساس بیهودگی، احساسی که میل به خودکشی، احساس پوچی، اینا رو سعی میکنه ده او از بین ببره، افکار منفی از او را کنار کنه و با او تکنیک هایی رو میده که وقتی یه افکار منفی در ذهن سر رسید سریع کار انجام بده، این رقم تغییر بده خودت، این رقم حتی مثلا مکان تو تغییر بده، سعی کو این فکر دیگر را جایگزین از او فکر منفی خود بکنی. و یکی دیگه اینکه یک روانشناس ده او با تخصصی که داره در کودک میفهمه که وقتی او عوامل افسردگی را در اون عوامل افسردگی فکر میکنه، مثلا یک از عوامل افسردگی ممکنه یک شکستی باشه یک کودک کشیده، یک ناکامی که در طول زندگی خود کشیده، وقتی که او عوامل افسردگی در اون فکر میکنه سعی کن که خود کنترل کنی، سعی کن که تکنیک ها یاد نگیری که چی رقم او فکر منفی سراغ تو نیه، با او عامل منفی که باعث شکست دوست شده باعث ناکامی است شده فکر نکن. خب یک مثال سرتون بده خانم بینی جون، ما مثلا همین که بخوام بفهمون خیلی خوب که یک کودک افسرده با یک کودک عادی چی فرق داره. شما ما این یک سرگ را میرین، خب ممکنه حال دوران یک دختر نوجوان در نظر بگیرید، فقط دو دقیقه ما بین سرگ را میره، یک نفر از مقابلش میاد یک تشر دو میزنه، یک تنه دو میزنه تیر میشه. خب یک فردی که نرمال است، یک فردی که سالم است، یک فردی که طبیعی است میگه خب شایدی بنده خدا ناراحتی داشته، شایدی بنده خدا با کسی دعوا کرده، اعصابش خرد بوده، تیر شده، مرا ندیده. خب یک چیز است. ولی یک فرد، یک نوجوانی که یک دختر نوجوان افسرده میگه خب همه مرا میزنه، حتی یاویر پیادم مرا میزنه، این نگاه منفی داره، نگاه منفی داره، من از همه میخورم، حتی در خیابان یه آبر پیاده هم که رد میشه من خوشایند نیستم، من چه وجود بدی دارم که حتی یک نفرم که تیر میشه دم یک تنه میزنه میره. ببینه؟ یعنی فکر منفی داره، خود کم میبینه، دست کم میبینه. این یک تفاوتی هست که بین یک نوجوان افسرده و غیر افسرده. خب منظور اگر شما در حد کمتر از یک دقیقه بخواید که شاه کلید برای درمان افسردگی بیان کنید چی میگید؟ خب یک خانواده و گفتیم خود فرد و یک دارو هم هست، بسیار تاثیر داره که حتی در دنیای مدرن امروز علاوه بر اینکه حالا دارو میتونه به شکل قرص هم باشه، دستگاه‌های هم حتی درست شده که میتونه اینو در سر بسته میکنه طوری که به فرد شوک وارد میکنه تا اون سلول‌های عصبیش فعالیت کنه و باعث تحرک ازش شد، چون یک فرد افسرده بی حاله، ساعت ها روی همین صندلی میمونه، جای خود بلند نمیشه و این دستگاه تغییر یک شوکی دو میده که سعی میکنه که تحرک ایجاد کنه و از جای خود بلند شوه. خب به طور کلی میتوان بگم که افسردگی یک بیماری هست، بسیار هم جدی هست، نادیده نگیرین والدین و فکر نکنین که چون کودک از غم و غصه ای نداره، چون کودک از افسرده نمیشه، کودک میگه چه غمی داره که افسرده شد، درسته؟ در حالی که میتوانه در دنیا امروز بسیار از مشکلات از همین خانواده نشأت بگیره و باعث افسردگی یک کودک شود که انشاءالله مثل یک بیماری جسمی او را جدی بگیریم و دنبال کنیم برای درمان. بله بسیار تشکر از شما خانم علیزاده، بسیار استفاده کردیم از شما. بینندگان عزیز و محترم هم تشکر میکنم، تا این لحظه برنامه خودتان را دنبال کردید، برنامه آینده هم انشاءالله دست ندید، برنامه گذشته را هم اگر میخواید ببینید از طریق سایت تلویزیون جهانی هادی برنامه ها را ببینید، سوالات خودتان را از طریق شماره تماس مثبتی 964-780-255-4013 برای ما روان بکنید و حتما ذکر بکنید که سوال را از کدام کارشناس، از اگر سوال از کارشناس امروز خانم شریفه علیزاده داشتید حتما ذکر بکنید که سوال را از ایشان پرسان بکن و در برنامه ایشان مطرح شود. باز هم تشکر میکنم همراه ما بودید و همراه کارشناس محترم، از حضور شما مرخص میشویم، در پناه خداوند مهربان باشید. اللهم صل على محمد و آل محمد، اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرحه.